خوشگله اینا. آره نمی بنجی آروم بنجی آره کاری کردیم درود دوستان عزیزم، من نازنین هستم و خیلی خوش آمدید به کانال سفرهای من. امیدوارم از هر کجای دنیا در حال تماشای ویدیوی من هستین حال دلتون عالی باشه. دوستان اینجا پارک سنگی سعادت آباده. توی ویدیوی قبلی سعادت آباد رو کلا براتون توضیح دادم، پیدایشش، متراژ آپارتمانا که البته متری 18 میلیون به بالا شروع میشه و تو ویدیوی قبلی من گفتم 24 میلیون که میشه متری 24 میلیون و قیمت آپارتمانا از 24 میلیارد به بالا هست. پارک سنگی هم مثل خیلی از پارک‌های دیگه خیلی زیبا بود. فضای بازی مخصوص کودکان و بزرگسالان و همینطور یه استخر کوچیک داره. توی زمستون وقتی برف هم میاد واقعا ویو جالبی داره. من اینجا مقداری قدم زدم و در بلوار سعادت آباد یه موسیقی زیبا رو براتون ضبط کردم و در راه برگشت توی میدون ولیعصر 2 نوازنده دختر رو دیدم که خیلی زیبا می نواختن. مرسی. چقدر خوشگله اینا. آره بذار نمی ترسید که نه یه هیجانش باشه. بنجی آروم بنجی آره کاری کردیم قربان شما خواهش میکنم. این عاشقم گرفتمش کنم باز نه بنجی دهنه باز نه اینجا بشین. الو سلام این کاملا قابل نازه آره یکم هیجانی الان اوکی دست دیگه خورده سرش آروم خوشگل محکم بگیر بچه رو. الو سلام خوبی شما سلامت باشین خوبی. من شریعتی هستم همکار ساختمون حفیظتون همین توی نارنجستان. مرسی عزیزم. خوبی شما آقا این بنده خدا من الان شدم و این هم پلنگ سعادت آباد، هر جا غذا باشه اینا هستن. یعنی هر جا غذا باشه یکی از شما هست.
دستش امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین. دوستتون دارم. شبتون شیک و پر از آرامش.